درود به همه عزیزان. ممکنه برای ما سوال پیش بیاد که آیا واقعاً وات بیشتر یعنی مصرف و قدرت بیشتر؟ ممکنه شنیده باشیم این وسیله واتش بالاتره پس بهتره، یا مثلا این دستگاه 2000 واته پس حتما قوی‌تره و برق بیشتری هم مصرف میکنه. این دقیقاً یکی از اشتباهات هنگام خرید یک کالای برقیه. امروز قراره یک بار برای همیشه به این سوال پاسخ بدیم. پس بدون اتلاف وقت بریم سراغ اصل مطلب. ابتدا بهتره بدونیم وات یعنی چی. وات یعنی توان مصرفی یک دستگاه. یعنی دستگاه در هر ثانیه چقدر انرژی الکتریکی مصرف میکنه. فرمولش هم خیلی ساده است. جریان ضرب در ولتاژ برابر است با توان. پس وات نتیجه ضرب ولتاژ در جریان یا همون آمپره. حالا سوء تفاهم از کجا شروع میشه؟ بعضی ها معمولاً وات رو با 3 چیز اشتباه میگیرن: مصرف برق، قدرت دستگاه، کیفیت یا قوی بودن اون، در حالی که این همیشه ثابت نیست. برای مثال وات بیشتر همیشه به معنای مصرف بیشتر نیست. فرض میکنیم 2 جارو برقی داریم. جارو برقی اولی 2200 واته. جارو برقی دومی هم 1600 واته که تکنولوژی جدیدتری داره. به نظر شما کدوم قوی تره؟ اکثر مردم ممکنه بگن 2200 واتی چون خب عدد واتش بیشتره. اما واقعیت چیه؟ اگر جارو برقی 1600 وات ما راندمان بالاتری داشته باشه، ممکنه مکش قوی‌تر، مصرف واقعی کمتر و زمان تمیزکاری کوتاه‌تری داشته باشه و مصرف نهایی برق میتونه حتی کمتر هم بشه. به نوعی در این وسایل میتونیم بگیم وات بیشتر همیشه قدرت بیشتر نیست. این یک اشتباه خیلی رایجه. مثلا اگر یک آمپلیفایر 1000 واتی رو در کنار یک 300 واتی قرار بدیم، قطعا ممکنه بگیم اولی که همون 1000 واتی قوی تره. اما آیا توان واقعی خروجی گفته شده یا فقط توان لحظه‌ای و همون بحث تبلیغاتی است؟ بلندگوها چند اوم هستن؟ راندمان مدار چقدره؟ ممکنه یک آمپلیفایر 300 واتی واقعی از 1000 وات تبلیغاتی خیلی قوی تر و صدای تمیزتری هم به ما بده. پس وات بیشتر یعنی چی واقعا؟ خب بعضی جاها واقعا وات بیشتر یعنی توان بیشتر، مثلا بخاریای برقی یا اتو یا آب گرم کنای برقی و غیره، چون اینها به صورت مقاومتی کار میکنن و انرژی رو مستقیم به گرما تبدیل میکنن. هرچه واتشون بالاتر باشه، گرمای تولیدیشون هم بیشتره و مصرفشون هم بیشتره. اینجا وات به صورت واحد و مستقیم معنا پیدا میکنه. یه نکته خیلی مهم دیگه هم که هست، 2 دستگاه حتی با وات یکسان میتونه یکی حتی قوی تر باشه، اون یکی کم مصرف تر باشه، یکی فقط گرما تولید کنه و یکی کار رو کاملتر و مفیدتر انجام بده. چرا؟ چون راندمانشون فرق میکنه. یک جمع‌بندی خیلی کوتاه. اگر این 3 جمله رو یادمون بمونه 90% سوء تفاهم حل میشه. وات یعنی میزان توان مصرفی و نه کیفیت. وات بیشتر همیشه به معنای قدرت بیشتر نیست. راندمان مهمتر از عدد وات روی دستگاهه. اگه این ویدیو برات مفید بود لطفاً لایکش کن، کانال ما رو هم داشته باش که کلی انیمیشن های علمی در راه داریم. تا دیداری بعد، بدرود.